of God, hi everyone, hope you're doing well. سلام به همگی، امیدوارم حالتون عالی باشه. خیلی خوش اومدین به چنل English with me و عزیزانی که از قبل ما رو داشتین خیلی خوش برگشتین. امروز قراره که ادامه یونیت 2 رو بخونیم، پارت 16 از صفحه 26 کتاب فاوندیشن. پس بریم سراغ ویدیو. Page 26, part 16. Read the rest of the conversation between Georgio and Andrew Taylor. Complete the conversation with the correct sentences A to H. There is one example. خب در اینجا باید پاسخ مناسب رو انتخاب کنیم. اما اینا هیچ کدوم از جملاتش توی فایل صوتی ما نبود. یعنی لیسنینگ پارت قبل که داشتیم اینا جزوشون نبوده و ما باید با توجه به قبل و بعد جای خالیمون بیایم پاسخ درست رو پیدا کنیم. بریم با هم تیپ رو ببینیم. Sometimes in tests there are more answers than questions. So be careful to make sure you choose the best option. میگه در بعضی موقع توی تستا ما بیش از یک جواب داریم برای سوال، برای همین مراقب باشین که در واقع از جوابتون مطمئن باشید و بهترین آپشن رو انتخاب کنید. مثلا یعنی چی؟ مثلا ما 6 تا سوال داریم ولی 8 تا جواب بهمون داده که ما رو گمراه کنه و ما باید حواسمون رو جمع کنیم که بهترینش رو انتخاب کنیم. Andrew says, do you have another question you want to ask me? آیا سوال دیگه ای دارید که از من بپرسی؟ خب جورجیو باید چه جوابی بده؟ میایم به بعد از جای خالی نگاه میکنیم. Andrew says, I think the house has super fast broadband. The Wi-Fi is sometimes very busy and slow on campus. اندرو داره در مورد وای فای صحبت میکنه و داره میگه که The house has super fast broadband. باند پهن سرعت بالا داره. پس سوال جورجیا چی میتونه باشه که در مورد وای فای باشه؟ گزینه D. Yes. Is the Wi-Fi connection better on campus or in the private house? جورجیو میگه بله، یعنی سوال دیگه دارم. آیا وای فای در کمپس دانشگاه بهتره یا در پرایویت هاوس خونه اختصاصی شخصی؟ و به همین صورت شما یه 4-5 دقیقه وقت بذارین و بعد با هم چک میکنیم. برای قسمت دوم جورجیو چه چیزی میگه؟ باید ببینیم که اندرو بعدش چی گفته. Andrew says you also have a TV in the private room, so you can connect your computer and play games on the TV. داره در مورد playing games صحبت میکنه در واقع. So the answer is G. Oh, that's good to know. I really like playing online games. You see? در واقع توی G میگیم که خیلی خوبه. That's good to know. خوبه که فهمیدم به خاطر اینکه I really like playing online games. من واقعا دوست دارم بازی های آنلاین رو. You see میدونی که در واقع در جوابش اندرو میگه که شما توی پرایویت رومتون یه تیوی و تلویزیون در واقع دارین و میتونی کامپیوتر رو بهش وصل کنی و بازی کنی با این تلویزیون که دارین. بعدش جورجیو چی میپرسه به نظرتون؟ Andrew says no, but you or your roommate can bring one. نه، ولی تو و یا هم اتاقیت میتونین یه دونه بیارین. Number 3 is A. Oh, great. Do the rooms on campus also have TVs? آیا اتاقای دانشگاه هم کمپس هم تیوی دارن؟ که اندرو میگه no، ولی شما میتونین یا شما یا هم اتاقتون بیارید. جورجیو چی میپرسه؟ در قسمت 4 Andrew says yes, it's good because you can study together. So, number 4 is B. Really? I like the idea of having a roommate. واقعا من دوست دارم این قضیه رو که هم اتاقی داشته باشم. اندرو هم میگه که yes, it's good because خوبه. چرا؟ حالا به خاطر اینکه you can study together. میتونید با هم دیگه درس بخونید. Number 5. Andrew says, would you like to discuss everything with your parents? So, number 5 is E. Yes, but I prefer to study alone. Oh, I don't know what to choose. میگه بله، ولی من ترجیح میدم تنهایی درس بخونم. و حتی با توجه به این جمله ما میتونستیم طبق جمله قبلا بگیم که اندرو میگه you can study together، میتونین با هم درس بخونین، ولی جورجیو میگه من ترجیح میدم که تنها درس بخونم.
و در قسمت دومش میگه I don't know what to choose. نمیدونم باید کدوم انتخاب کنم، که مربوط میشه به جمله بعد که اندرو میگه Would you like to discuss everything with your parents؟ دوست داری با مادر پدر در مورد صحبت کنی، بحث کنی و دیسکاس کنی؟ و جورجیو چه جوابی میده؟ Andrew says, okay, let me email you some information. You can contact me again after you read it. So number 6 is F. Yes, that's a good idea. They always give me good advice. میگه آره خیلی فکر خوبیه. اونا همیشه به من ادوایس های خیلی خوبی میدن. و اندرو در جواب هم میگه اوکی، من برای کسی اطلاعات رو ایمیل میکنم و میتونی بعداً دوباره با هم تماس بگیری بعد از اینکه اون ایمیل رو خوندی. این هم از این قسمت. بریم سراغ reading and grammar part 17. Now think about what you do each morning. In pairs, ask and answer the questions. خب حالا باید در مورد اینکه شما در صبح چه کارایی رو انجام میدین. Each morning، شما هر روز صبح چی کار میکنین؟ 3 سوال پرسیده که به سلیقه شخصی خودتون باید بهش پاسخ بدید، حالا یا به صورت گروهی و جفتی یا تنهایی. 1-2 دقیقه تایم بذارید که بعد با هم بریم پارت بعدی. خب برای پارت 17 من اگر بخوام براتون مثال بزنم question number 1. On a weekday morning, what time does your alarm go off? خب on a weekday morning. weekday چه تعریفی داره تو انگلیسی؟ Day or days of the week people usually work. روزهای کاری، روز یا روزهایی در هفته که مردم معمولا در اون روزها کار میکنن، که in USA and UK it's Monday to Friday. در USA و UK از دوشنبه تا جمعه هستش. But for example in our country it's Saturday to Wednesday. تو کشور ما از شنبه تا چهارشنبه است روزهای کاری و weekdays. حالا میگه on a weekday morning، در یه روز صبح که روز کاریه، روزهای هفته، چه ساعتی آلارمتون زنگ میزنه؟ What time does your alarm go off? For example, it usually goes off around 8 a.m. معمولا ساعت 8 صبح، حدودای 8 صبح زنگ میزنه آلارمم. Question number 2. What time do you get up during the week? در طول هفته چه ساعتی از بیدار میشین، یعنی بلند میشین در واقع، که میتونه با سوال قبل جوابش فرق داشته باشه. مثلا آلارمتون یه ساعتی زنگ میزنه، شما ممکن نیم ساعت بعدش بلند شین، 2 ساعت بعدش بلند شین، حالا هرچی. For example, you can say I get up at 8 a.m. And question number 3. Do you like to have a lie-in at the weekend? If you do, what time do you get up? خب to have a lie-in have a lie-in میشه توی تخت موندن، یعنی ساعت دیرتری بیدار شدن. When you get up later than usual، وقتی از حالت معمول شما دیرتر بیدار میشید. میگه دوست دارین آخر هفته ها بیشتر تو تختتون بمونید، ساعت دیرتری بیدار بشین؟ اگر آره، if you do, what time do you get up? For example, you can say, yes, I do. I always have a lie-in on weekends and I get up at around 10. و به این صورت میتونین پاسخ بدین. بریم page 27 part 18. Read how Georgio describes what he does before and after he goes to university each day. For each question, choose the best answer A, B or C. خب در اینجا قراره که یه ریدینگ با هم داشته باشیم و جورجیو قراره برامون دیسکرایب کنه که قبل و بعد از اینکه بره دانشگاه چی کار میکنه هر روز صبح، و برای هر کدوم از جای خالی شما بعد از بین A, B, C جواب درست رو انتخاب کنید. یه 3-4 دقیقه وقت بذارید و بعد با هم چک میکنیم. Every weekday morning my alarm goes off at 8:30 a.m. خب صبح چه ساعتی زنگ میزنه؟ 8:30 صبح. This gives me enough time to get ready before my lectures start at 10 a.m. خب میگه این تایم کافی رو به من میده که آماده شم قبل از اینکه درسامون شروع بشه ساعت 10 صبح. Then I get up and go downstairs. بعد از اینکه حالا ساعتش زنگ میخوره چیکار میکنه؟ بلند میشه. I get up، بلند میشم و میرم downstairs، طبقه پایین. I'm often too tired to eat breakfast. من اغلب خیلی خستم که صبحونه بخورم. So I sometimes go to the fridge and just get some juice.
بعضی موقع ها میرم سر در واقع یخچال و فقط یه آب میوه‌ای میخورم. I always talk to my housemates if they are there. میگه خب من همیشه I always همیشه با هاوسمیت هم صحبت میکنم اگر که اونجا باشن. کجا باشن؟ In the kitchen. در آشپزخونه. After that بعد از اون I head back upstairs to get ready. برمیگردم طبقه بالا تا آماده بشم. I go to the bathroom, brush my teeth and sometimes tidy my room. میرم به سرویس و دندونامو مسواک میزنم و بعضی اوقات tidy my room اتاقمو مرتب میکنم. When it's time to leave وقت رفتنه I pack my bag and go to college و بعدش هم که میره college. At the end of the day when I get back home I sometimes help the others with the housework. خب بعد از اینکه برمیگرده خونه بعضی اوقات sometimes در واقع به بقیه کمک میکنه در انجام کارهای خونه housework. If we don't do it all the rooms we share get very messy. میگن این کار رو نکنیم تمام اتاقایی که با هم شیر میکنیم به اشتراک میذاریم خیلی شلخته و به هم ریخته میشه. پس در قسمت بالا داشتیم تایدی مرتب کردن و مسی هم به معنی به هم ریخته و شلخته بودن اتاقه. When the house is clean again وقتی اتاق دوباره مرتب میشه we usually spend some time in the living room. معمولا spend some time یه وقتی رو صرف میکنن در اتاق نشیمن حال living room. We sit down together on the sofa روی مبل راحتی با هم میشینیم and play games online for a while و بازی آنلاین انجام میدیم یه تایمی رو. We're always happy ما همیشه خوشحالیم when we get the chance to do this وقتی که این شانس رو داریم که این کار رو انجام بدیم. As it helps us relax. چرا خوشحال میشه این کار انجام بدن؟ به خاطر اینکه بهشون کمک میکنه که ریلکس کنن. Before I go to sleep قبل از اینکه برم بخوابم I sit at my desk and do my homework. میشینم پای میز کارم و تکالیفم رو انجام میدم. homework هم هیچ وقت جمع بسته نمیشه. homeworks نداریم. فقط به صورت homework. I never forget to do it. هیچ وقت فراموش نمی کنم که این کار انجام بدم. I never. باز اینجا adverbs of frequency داریم. At the weekend, I can finally relax. I have a lie-in until about 11:30 a.m. میگه در آخر هفته ها من بالاخره میتونم یه خورده ریلکس کنم. I can finally relax. I have a lie-in که در پارت قبل داشتیم یعنی بیشتر میخوابه. Until about 11:30 a.m. تا ساعت 11:30 صبح حدود 11:30 صبح که در واقع میشه 3 ساعت بیشتر از روزهای هفته. جواب هم یه بار با هم چک کنیم. Number 1 C, Number 2 A, Number 3 A, Number 4 B, Number 5 C, Number 6 B, Number 7 B, 8 C, 9 A and 10 C. اگر سوالی از این قسمت داشتین حتما توی کامنت ها بپرسین. بریم part 19. Look again at what Georgio says in exercise 18. Then underline all the adverbs of frequency. خب میگه دوباره برگردیم به متن بالا که جورجیو میگه exercise 18. بعد underline کنین زیرشون خط بکشین تمام adverbs of frequency هایی که موجوده. قید تکرار متن رو قرار زیرشون خط بکشیم که یه تایمی انجامش بدین که بعد با هم چک کنیم. برای example هم نوشته که I am often too tired to eat breakfast. Often is the adverb of frequency. خب اولیش I'm often too tired. Often رو داریم adverb of frequency. بعد از اون sometimes که گفته sorry sometimes go. بعد از اون always رو داریم توی جمله I always talk to my housemates. بعدش sometimes رو داریم sometimes tidy my room. بعد از اون باز هم sometimes I sometimes help the others. بعد از اون we usually spend some time in the living room. بعدش always رو داریم we are always happy. و در آخر never رو داریم که میگه I never forget to do it.
خب بریم برای part 20. Now put a circle around the main verb next to the adverb. حالا قرار هستش که فعل اصلیمون رو دورش خط بکشیم که کجا میاد؟ کنار قیدمون، کنار اون قید تکراری که الان آندرلاینش کردیم قرار فعل اصلی رو پیدا کنیم و دورش خط بکشیم. For example, I am often too tired to eat breakfast. گفتیم که often جزء adverbs of frequencyه و اینجا am میشه main verb ما و فعل اصلیمون که قرار دورشون خط بکشیم. یه تایمی انجام بدین و بعد با هم چک کنیم. پاسخش به این صورت میشه amش میشه در I'm often too tired. Go در قسمت I sometimes go. Talk در قسمت I always talk. Tidy در قسمت sometimes tidy. Help در I sometimes help. Spend in we usually spend. Happy در we are always happy. و forget در I never forget. پس پاسخامون به صورت کلی میشه am, go, talk, tidy, help, spend, happy and forget. خب بریم برای part 21. Complete the table using before or after. یه جدولی رو داریم که قراره که با before یا after پرش بکنیم، قبل و بعد. خب بریم جدول رو ببینیم. When I use the verb to be، وقتی که فعل to be استفاده میکنم مثل am و is و are، به چه صورت میشه؟ The adverb comes after the verb. Very good. بعد از فعلمون میاد adverbمون. مثلا for example I'm often too tired to eat breakfast که میبینین often بعد از am اومده. So the adverb comes after the verb. و در قسمت بعدیش when I use other verbs، اگه هر فعلی داشته باشیم به جز to be، the adverb comes before the verb. For example, we usually spend time in the living room in the evenings. که میبینین usually comes before spend. The adverb comes before the verb. برای اینکه تو ذهنتون جا بیفته میتونین مثالهای بیشتری برای خودتون بزنین. مثلا در قسمت اول که برای verb to be رو داریم میتونین بگین مثلا I am often. شما میتونید از adverb های always, usually و اینها استفاده کنین، جمله رو عوض کنین که تو ذهنتون ثبت بشه و خود به خود وقتی دارین توی مکالمه در واقع صحبت میکنین دیگه لازم نباشه فکر کنین که adverb comes before the verb, after the verb. همون لحظه بدونین که باید در کجا استفادهش کنید. بریم برای part 22. Complete the sentences with the adverb never in the correct position. قرار هستش که ما از never هیچ وقت استفاده کنیم ولی در جای درستش که یه دقیقه تایم بزنین خودتون انجام بدین و بعد با هم چک کنیم. Number 1. باید بگم I never am late for school or should I say I am never late for school? Yes, very good. The answer is I am never late for school. Number 2. باید بگیم که I never forget to do my homework یا بگم I forget never to do my homework. Very good. The answer is I never forget to do my homework. حالا چرا به این صورته؟ In number 1 ما to be فعل to be داریم am اومده so the adverb comes after the verb. پس neverمون بعد از verb am میاد. اما در قسمت دوم ما یه فعلی غیر از to be داریم که میشه the adverb comes before the verb و neverمون قبل از verbمون قبل از forget باید بیاد. بریم برای پارت آخر part 23. In pairs speak about what you usually do on weekdays and describe a typical day for you at the weekend. خب قرار هستش که یه اسپیکینگ کوتاه داشته باشین که اگر همگروهی ندارین نمیتونین جفتی این کار رو انجام بدین، میتونین خودتون بنویسید و در موردش صحبت کنید و بعد بگیم که خب در روزهای هفته معمولا چی کار میکنین و یه روز در واقع آخر هفتهتون هم در موردش صحبت کنیم که الان میگم به چه صورت. You should use present simple
an adverb of frequency. باید از حال ساده و قید تکرار استفاده کنید و سعی کنید توی جملاتی که می‌نویسین از همش استفاده کنید. Always, usually, often, sometimes, never و به این صورت. For example, I always get up at 7 on weekdays. من همیشه I always ساعت 7 توی روزهای هفته روزهای کاری بیدار میشم. I usually go to work at 10. معمولا ساعت 10 میرم سر کار. I often eat lunch with my coworkers. من اغلب نهارم رو با همکارم میخورم. I sometimes go to the gym after work. من بعضی موقع ها بعد از کارم میرم باشگاه. And I never cook dinner myself. و اینجا از never استفاده میکنیم. پس سعی کنین از همش بتونین در قالب حال ساده استفاده کنید. خب همینجا این ویدیو به پایان میرسه. مرسی که تا اینجا همراه من بودید. در قسمت بعد میریم سراغ اسپیکینگ از صفحه 28. اگر سوالی از این قسمت داشتین توی کامنت ها بپرسید. تا ویدیوی بعدی، بدرود.